واسه اینکه کوزه درست کنی دیوارو میکندی ها. قصد فرار نداشتیم. چرا؟ ببخشید. خب چرا این کارو کردی؟ تو 2 ماه دیگه مونده بود که تموم شه حبست. 2 سال طول میکشید اون دیوار. خب همون بچه که ریاضیم ضعیف بود نمیفهمیدم این چیزا رو. یعنی چی؟ الان خوبت شو؟ چی شده؟ 1 سال و 8 ماه اضاف خوردی. 1 سال و 8 ماه؟ بله. میش میکنینش 2 سال. چرا بکنیمش 2 سال؟ مگه نمیگی اون دیوار 2 سال طول میکشه؟ خب حداقل من وقت داشته باشم بتونم دیوار سوراخ کنم برم. وای وای وای. چی شده؟ میدونی از چی ناراحتم؟ خاطر دیوار؟ نه تو اگه اون دیوارم حتی میکندی اون دیوار میخورد به اتاق نگهبانا. نگهبانا ما؟ بله. همین اتاق خوبری؟ بله. که میشه یه کاریش بکنه. چیکار کنی؟ نگهبانا رو اونجا جابجا بکنه. من خیلی کندم جلو رفتم. الان بخوام دور بخورم تو نگهبانا خیلی خسته میشم. حداقل 4 سال دیوار بمونم. این اتاقشون جابجا کنم بره. من فکر می‌کنم قاضی در حق تو ناحقی کرد. ها بابا من بیگناهم. اینا پاپوش برام من درست کردم. اصلا نباید مینداختنت زندان. ها بعد میفرستن تیمارستان. اونجا دیواراش میشه سوراخ کنم.